سنگین ترین حیوانات دنیا. شماره 5 اسب آبی با وزن 4.5 تن. شماره 4 کارگردن با وزن 4.5 تن. شماره 3 فیل با وزن 11.5 تن. شماره 2 توسه با وزن 20 تن. و شماره 1 با قاطعیت اوله وال با وزن 219. اگر از دیدن این ویدیو لذت بردی لایک رو بزن و کانالمون رو سابسکرایب کن.